در چند دقیقه آینده قرار با هم یاد بگیریم دیسیپلین چیه و چطور میتونه فرشته نجاتمون باشه. پس سر نخ و بگیر و با من همراه باش، چون داریم میرسیم به گنج قارون. سلام زیرسی. آقا هیولا داری، رسیدی به کلید ششم. همه ما از آشفتگی و بی‌نظمی بیزاریم، اما دنیای امروزی نظم و تمرکز داشتن رو واقعا برا ما، مخصوصا ما زیرسی‌ها، دشوار کرده. این که هی میفتیم تو تله اینستاگرام و تیک تاک تا 1001 حواس پرتی دیگه که خودت بهتر میدونی دیگه. آخر روزم به خودت میای میبینی نه کار مفیدی کردی، نه حداقل یه تفریح به درد بخوری که بگی به درک، به جاش تفریح کردم دیگه، دلم خنک شد. و اینا همه از فقدان دیسیپلین در زندگیمونه. یکی تعریف قشنگی داشت از دیسیپلین، میگفت دیسیپلین داشتن یک نوع دوست داشتن خودمونه، یا همون سلف لاف که این روزا خیلی مد شده، ولی هیچکس متاسفانه نمیدونه که سلف لاف یعنی چی دقیقا. چون کاری رو که باید برای رشد و رفاه خودت انجام بدی رو اولویت قرار میدی و همین که برای خودت ارزش قائل میشی و طبق استانداردهای خودت عمل میکنی، رفته رفته عزت نفست هم ارتقا پیدا میکنه و واقعا به تو ثابت میشه که تو خودتو دوست داری، یا اینکه نسخه امروز تو داره راه رو برای نسخه فردای تو هموار میکنه تا استرس و سختی کمتری بکشی، که واقعا هم تعبیر درستیه. خب حالا که به اینجای مسیر گنج قارون رسیدیم و مراحل لیاقت، طراحی نقشه و حرکت رو پشت سر گذاشتیم، وقتشه با مفهوم تایم لگ آشنات کنم. طبق این مفهوم، نظام هستی هر آنچه را که ارزش تولد دارد به آینده موکول می کند. دقت کن، نظام هستی هر آنچه را که ارزش تولد دارد به آینده موکول می کند. در صورتی که خود فعلا همین الان انجام دادی یا، ولی میگه به قول معروف تو تازه ثبت سفارش کردی، طول میکشه تا برسه، اما قول میدم ارزش ثبت کردن داره. پس بنده نتیجه نباش و به استمرار خودت ادامه بده. حالا تو هر مثالی که میخوای بزن، از کاشت بذر گرفته تا تولد نوزاد، تا قطع یک درخت، تا حتی توپ شوت زدن به امید گل. خب فعل و تصمیم تو در حال اتفاق میفته، اما اگه به اندازه کافی طالبش باشی و مصر باشی در چشم انداز خودت، اصلا نگرانش نباش، مال تو میشه. اما یادت باشه که این مفهوم انقدر قدرتمنده که براش مهم نیست که تو مثلا نشستی پای یه کتاب و یه روزه خوندیش و تمومش کردی، اما باقی عمرت دیگه هیچ مطالعه‌ای نداشتی. نه، این فایده ای نداره، به هیچ جا نمیرسه. مهم اینه که چه فعالیتی بوده، هرچند کوچیک، ولی انقدر داری به انجامش ادامه میدی که شده بخشی از شخصیت خودت و این بی ربط به اثر مرکب نیست. و تنها کسی هم که میتونه تشخیص بده با فرمون عادتها و این ریز فعالیت‌هایی که هر روز داری انجام میدی به کجا میری، خود تو هستی. و بذار که من یه یادآوری هم از شاه کلید اول بکنم بهت. کیفیت زندگی با کیفیت انتخاب‌های لحظه به لحظه تو رابطه مستقیم داره، اگه یادت باشه. و این قوانین همیشه در زندگی حاکم رفیق. حالا یکی داره به کمکش به عرش میرسه، یکی هم به فرش. اگه روزهای اوله که داری به سمت چشم اندازت و زندگی که در شأن خودت میدونی حرکت میکنی، اینو یادت باشه، قدمهای اول و شروع همیشه سخت‌ترینه. اینو از روی تجربه بهت میگم، چون تو هنوز تو گود داستان نیافتادی و هنوز یه سری زیرساخت‌ها باید شکل بگیره
مثل تلمبه‌های قدیمی آب یا تانکر نفت یا روشن کردن ژنراتور. تو باید تو این مسیر جریان مخصوص خودت رو به وجود بیاری، اما گنجی که منتظرته ارزش ثبت کردن رو داره قطعاً، مطمئن باش. تو این اپیزود به عنوان تمرین ازت میخوام که به چشم انداز خودت اعتماد کنی و اگه هنوزم چشم اندازی نداری حتما شاکیلد 2 و 3 رو تماشا کن. اینا همه قسمتی از رسیدن به گنج و قارونه، همشون مکمل هم دیگه. خب اینم از کلید ششم. واقعا هم ایوالله داری، چون میتونستی این زمانی که اینجا بودی رو صرف یه کار کاملا بی خود کنی، ولی هزینه فرصت رو در این دونستی که بیای و یک قدم به سمت خودت برداری دیگه. پس ما رو به همه زیرسیایی که میشناسی معرفی کن. قدر تو بدون. چاو چاو.